نفس بزنی نفس. سلام آقای محمدی. سلام از من نظر بگو خوشگلم سری برونه بخوره دستش داغونه تاندوناش کامل قرصه. بله این دست متاسفانه دیگه منو سنین خوبی بود. همون اوایل اگر ریش رسیدگی میکردن یا زودتر جلوشو میگرفتن اتفاق نمیافتاد. معلومه این از اول این سوراخش به این بزرگی نبود، این حادثه به این بزرگی نبود. به مرور این اتفاق واسش افتاد. این اگه همون روزای اول نمیکنن دیگه، متاسفانه نمیکنن. مخصوصا هر چقدر تو روستا بری بدتر میذارن. اصلا 2 ماه 3 ماه 4 ماه 5 ماه. حالا فکر کنم 5 روزه 6 روزه زیاد نیست. این اتفاق افتاده؟ بله نه برادر، این شما قبل از اون یعنی بود دیده بودید؟ نه رفتن از تو جنگل آوردن. خواهد دیگه خدا پدر شما 5-6 روز شما پیدا کردید. 5-6 روز ما شما پیدا کردید. این یعنی چند مدت هم قبلش بوده. آره حیوان. عکس گرفتین از دستش؟ خیر گرفتم. مثلا اینم دستش ساچمینه است چیه؟ معلوم نیست با چیز جسم تیز زدن تیر زدن معلوم نیست چیه. بچه همینه یه اتاق جلو بذارید. اینو بنداز اونجا، اینو بنداز اونجا. نه نمیخواد اینو بذار اونجا. کجا فرمودین کنون شد؟ جنگل عباس آباد. او مازندران. آره از کنار دشت بعدش داشتیم آوردیم و خوب کاری کردیم. آره یه انباری داریم چند روز نگه داشتیم. عکسای دستشو واسه دکتر فرستادیم. یه دکتر گفت حالا باز باید گرافت بگیریم و اینا. ولی یه دکتر گفت از نظر من مخصوصا من بچه‌ای که بلا صاحبه قطع عضو دستگیر شد. این دستگیر شد دیگه یه جمعه فریاد و سازش یه شب هم سازش نداشتن. بله. خب تصمیم گرفتیم یه جوری باشه که همه چیز منطقی‌تر و منظم بله انشالله انجام بشه. ولی میگم چون این اولین و آخرین سنجی نیست که ما بخواهیم کنیم و هزینه ها رو هم مدیریت کنیم که بتونیم آقای ما همه 4 تا سگ بومی آوردن. هیچ کسی حاضر نشد که از من بگیرنش. هر چی آگهی کردیم مرور دادیم همینجور موندن تو حیات. اونم میترسه ربطی نداره. این همه سگ داره تو خیابون زندگی میکنه. آره خب شما اشتباه کردیم اونا رو عادت کردیم. راست میگم من بعد دیگه داشتیم شما شما از روز اولی و دوره نهایتشون میخواد 2 ماه باشه، نهایت خیلی زیاد 3 ماه باشه دیگه 3 ماه بیشتر دیگه آدم خورد شده دیگه بهتون پیدا میکنه. خب شما 3 سال این حیوان رو خونگی کردید. الان سگ شماست. یک باز میگین این حمایتیه. ببینید باز اسم حمایتی روشه. بعد از 3 سال نیم بعد از 3 سال نیم باز حرفشو میزنید یه جا پیش اومد میگی که میخوام واگذار بکنم. همش با حواس. نه دیگه
آره آفرین الان دیگه نمیشه بله احسن الان دیگه منظور از حمایت منظور اینه دیگه نمیتونی بیشترش آها بله دیگه ولی نمیتونی بیشتر تمام شد یعنی الان دیگه شرایط طوری که شما اگه بخواید سنگین خود یعنی باید بیارید مثلا مثلش این جایی مثلا ناچاری دیگه یعنی اگر از روز اول بله خوب شد بره خوب شد چرا؟ چون امثال مثل شما کمن مرده یا خانومه یا حالا هر کی جوونه برمیگرده میگه آقا اصلا من هیچ وظیفه‌ای در قبال این ندارم همین که به تو زنگ زدم و گزارش دادم و خبر دادم لطف کردم خب اون حالا ایشی دو تا پشم نسالش حالا اگه داره میبینه والله بخدا بعد حالا اگه دو تا یکی مثل شما هست و تعداد کمه اتفاقا شما باید اینا رو خوب کنیم برن که تعداد بیشتری کمک کنیم تمام شد برد اتفاقا ما دیشب صحبت می‌کردیم گفتیم هر خونه‌ای که شرایطش داره یک دونه از سنگا رو قبول کنه فقط ما داستان بله 100% خانم مفتاحی الان شما خود شما مثلا شاید همین 5-6 سال پیش اصلا چنین کاری نمی‌کردید بله هرگز چنین کاری ولی خدا رو شکر الان با عشق اومدید جلو و دیگه هم قاطی شدید دیگه قاطی شدید دیگه که می‌خوری تو این راه وارد میشی دیگه تموم شد بله دیگه تمومه اصلا آقای محمدی من چیز می‌خوام پوزم برم همش فکر نکنید شما هم این کارهای خوب بله خدا خیرتون بده من به دوستم این پست از 13 تا مورد پاروایی من شفا دادم خدا خیرتون شفا ندادم من تو درمان کردم خدا خیرتون خوشحال میشیم اصلا خدا شده از صمیمی قلب خوشحال میشیم که همه این کارو بکنن همه این راه رو برن ولی اگر یه روزی همه برن دیگه شما 13 تا انجام نمیدید یه دونه انجام میده اگر همه انجام بده من منتظرم اون روزو ببینم که همه هر کی تو زندگیش یه دونه رو انجام بده دیگه تمامه آقا من بعضی وقتا میگم اینقدر آزار ندن اینقدر نزنن الان این بچه ها چرا زدن اینجوری آوردن انداختن متاسفانه حرفم بزنه خیلی ممکنه بهشون بر بخوره ولی تو مازندران این یه چیز عادیه اصلا عادیه بله اصلا یه روال عادی بعد نیست اینقدر زمینا رو فروختن همه تبدیل به ویلا شده خونه سازی شده ویلا سازی شده هی محبتی زندگی باقی حتی ایوانا حتی خرسا شما ببینید خرس چطور از بالای کوه با مادرش رد میشد یا ناخودآگاه پاش صبح میخوره میفته پایین اون مردمی که اونجا بودن اون 5-6 نفر با سنگ تون زدن خرسه زدن کشتن ببین در درونشون کشتار است ببین در وجودشون کشتاره یعنی عاشق کشتن نمیشه هر جایی بیان کرد ولی واقعا همه بدشون میاد ولی واقعیتی چون منم دارم میبینم دیگه من همسایه ما گیلانیم اونا مازندران دیگه فرق نداره همه خطه شماله ولی دارم میبینم ناخودآگاه خدای چرا اینطوری هن؟ نه همه ها ببینید هیچ وقت همه مطلق وجود نداره خیلی من بهترین دوستان دوران دانشجویی من همین مازندرانی بودن ولی خیلی هاشون وقتی ببینید دیگه خیلی یه سری اتفاق در یک مکانی خیلی میفته دیگه به اسم اون منطقه تموم میشه دیگه شما اینواری مثلا تو همین خیابون ما جاده جعفرآباد 15 سال پیش با ماشین می‌خواست رد بشه با سنگ می‌زدن ماشینا شیشه‌هاشو می‌شکست یا مثلا بنده خدا ترمز می‌زد میومدن ماشین رو خالی می‌کردن خب دیگه حالا من کار نداشتیم من اینجا زندگی می‌کنم اون زندگی می‌کنه این زندگی میگه جاده جعفرآباد دوست داره راست میگفت حالا اون بگه نه آقا بلا نسبت بقیه به همه نیستن آقا جاده جعفرآباد دوست داره تموم شد رفت مازندران هم خیلی می‌کشن اصلا تو ناخودآگاه تو وجودشون یه حس کشتار هست شما این سگ میگید ببینید اصلا دیگه یه روال عادیه با داس بزن با تبر بزن تو بدن اکثر سگ‌های مازندران تو بدنشون ساچمه است آره دیگه میگه بعد عکس میگیرین رادیولوژی میگیرین تو اکثر بدنشون ساچمه است الان باش توکل به خدا ان شاءالله حالا که فیلم گرفت قسمت بود ان شاءالله بقیه هم به راه راست دارن بشن با اینکه نسبت به خیلیاشون ناامیدم چون واقعا هیچی نمیفهمم باشون حرفم بزنی نمیفهمم بیا پسر بیا آفرین بیا از اینه آفرین بیا بذار اینجا بلندت کنم وایس یا خدا یا خدا
پسر مواظب باش، بریم ببینم چی میشه. به امید خدا حالت خوب میشه. با ماشاءالله چقدر خوشگل هم هست آخه، با چقدر خوشهیکل و خوشگله. متاسفانه به این سگ به این زیبایی رو نگه میدارن، بعد که یه اتفاق واسش میفته رهاش میکنن. میگن توی جنگل های عباس آباد، اسم دیگه چی بود؟ مطلقو، آره مطلقو عباس آباد رهاش کردن. چرا؟ چون فقط دستش آسیب دیده. در صورتی که اگر همون روزای اول میبردنش دکتر خوب میشد. این همون ژرمن شپردی که اون دختر پدر آوردن، یه پدر و دختر با خودشون یه سگ ژرمن شپرد آوردن که پاشو قطع کردیم. چرا؟ چون 2 ماه زمان برد تا بیارن. اینم دقیقا همینطور. شما شک نکنید اینم 2 ماه ازش گذشته. چی بگیم؟ چقدر حرف برای گفتن است. به چند نفر بگیم؟ تا کی بگیم؟ نگاه بکن، اینم مشخص 2 ماه گذشته و هیچ کاری براش نکردن. الان 90% احتمال داره دستش قطع بشه. مفت دستش از دست میده. حالا چطور این بلا سرش اومد خدا میدونه، ولی اگر هر بلایی که سرش اومده بود اگر همون روزای اول میبردنش دکتر، هیچ وقت این اتفاق نمیافتاد که به اینجا کشیده بشه. با تمام وجود میگم خدا لعنتتون بکنه. حیوان به این با اباحتی، به این زیبایی الهی بمیرم. نیمروخش کپ سزار منه، در صورتی که اصلا روبرو حالا نیست، ولی رنگشو با نیمروخش کپ سزار منه. سزار اصلی ها، سزار کبیر، سزار کبیر. اخی تی جانه بمیرم. اخی پسر کشتی کشکار شبین کشتی کشکار هست. جان آقا چرا تو آقایی آقا پسر. آفرین. برو خانم مواظب باش. چی بگیم که حرف برای گفتن زیاد، خدا شاهده. حرف برای گفتن زیاد. مفتی حیوان خدا، حیوان سالم، حیوان به اون بزرگی. خب این بیچاره دستش الان قطع میشه. الان درسته 2 تا پا داره، باز یه دست داره و درسته که این بنده خدا باید داره. درسته که حیوان بیچاره و خیلی حیوانای دیگه که دست و پاشون یه دونه قطع میشه باز به زندگیشون ادامه میدن، ولی این وزنش خیلی زیاده. و مجبور با من امیدوارم از صمیم قلبم دعا میکنم دستش از دست نده، ولی چیزی که من دیدم متاسفانه اینطور که نشون میده باید دستش قطع بشه. خب همونطور که میبینید آمفیزیم زیرپوستی داریم، هوای زیر پوست داریم، شکستگی استخوان هیومروس وجود داره. عکس به رادیولوژیست و جراح ارتوپد ارجاع داده میشه برای اینکه ببینیم این دست قابل جراحی هست، قابل اصلاح شدن هست یا نه. چیزی که مشخصه چون تو ناحیه بازوی گچگیری آتل نمیتونیم پروسه جراحی باید براش انجام بشه، ولی چون بافت زائد استخوانی تشکیل شده مشخصه که از این عارضه زمان گذشته. تشخیص اینکه این دست قابل جراحی هست یا نه اون رو با ارجاع میدیم به جراح، مطابقاً بهتون اطلاع میدیم. چی بگم آخه چرا سگ میارید بعد نمیتونید ازش نگهداری بکنید، نمیتونید غذاشو بدید، نمیتونید فضای نگهداریشو فراهم کنید، با کوچکترین مریضی هم میخواد راهش کنید. بابا اگه همون روز اول اینو میبردید دکتر با یه هزینه خیلی کوچیک همه چی حل میشد. چقدر بگیم آخه چی بگیم؟ حرف برای گفتن زیاده. بریم آقا.